کتاب جنات نعیم جلد 2 در وصف بهار. باز آمد بهار، آمد گل، لاله و یاس و سوسن و سنبل. تکیه زد بر سریر شاه بهار، خود بخوان شد به تهنیت بلبل. ابر زد آب و باد رفت جهان، برق زد تیغ و رعد کفت دهل. از سوار و پیاده صف بستند، در چمن لشکر شکوفه و گل. پس به هر جانب از نسیم و شمیم، بفرستاد انبیا و رسل. تا به هر شاخ مرده گوید قم، تا به هر مرغ خفته خواند قل. تا بپوید جماد سوی نبات، رو به مقصد کنند قطع سبل. همه اجزاء کائنات شوند، حاضر اندر حضور حضرت کل. تا ببینند قول رب رحیم، کیف یحیی العظام و هی رمیم.